سلطان به وزیر گفت 3 سوال میکنم، فردا اگه جواب دادی هستی، اگرم جواب ندادی عزل میشی. سوال اول، خدا چی میخوره؟ سوال دوم، خدا چی میپوشه؟ سوال سوم، خدا چی کار میکنه؟ وزیر از اینکه جواب سوالها رو نمیدونست ناراحت بود. وزیر غلامی فهمیده و زیرک داشت. غلام گفت هر 3 رو میدونم، اما 2 جواب اون رو الان بهت میگم، سومی رو فردا. اما خدا چی میخوره؟ خدا غم بنده هاشو میخوره، و اینکه چی میپوشه؟ خدا عیب بنده هاشو میپوشونه. اما پاسخ سومت رو اجازه بده فردا بگم. فردا وزیر و غلام نزد سلطان میرن و وزیر به 2 سوال جواب میده. سلطان گفت درسته، ولی بگو جوابا رو خودت گفتی یا کس دیگه ای؟ وزیر گفت این غلام من آدم فهمیده، جوابا رو اون داده به من. سلطان گفت پس لباس وزارتت رو در بیار و به این غلام بده. غلام هم لباس نوکری در آورد و به وزیر داد. بعد وزیر به غلام گفت جواب سوال سوم چی شد؟ غلام گفت هنوز نفهمیدی خدا چیکار میکنه؟ خدا تو یه لحظه غلام رو وزیر میکنه و وزیر رو غلام.